خب دوستای عزیز دیگه ادامه ویدیو رسیدیم در اینجا. واقعا خیلی راه دور بود، هنوز به مقصد نرسیدیم دیگه. موریم همی دور دیگه. این کوه بسیار بلند پر از سنگ دیگه. راه خیلی دورم ده. اونمزو خانه که بود راه افتادیم دیگه. سایل کن چقدر دور همدیم کم کم باریش هم هست دیگه. ما ولی ما همدیم احتمال داره گرمی هم شونه. بسیار یک هوای قشنگه دیگه، خنک دیگه. ما میریم اینجا پیش که در کجا میرسیم. اینجا همه جای آمده. اینجا تا میشه بین بند دیگه. این بند هم پر از آب. این از اینجا ما آمده که در ادامه مسیر که ما هرچی آمدن میتخم آو ما دیگه. بالا ویدیو بگر باید ادیت کنی. ادیتر باید اشتاسی. واو آبشار. سنگا کلن تر از آور باریش نکده همین خانه اومه. پیروز یک چنگ داشته و کوه خوب معلوم نمیشه. نه بسیار جای قشنگه. دوستای عزیز من تعطیلات تابستانی دارم، سر کار نمارم. تعطیلات تابستانی دیگه چکرهای بزنیم دور. اتریش جای قشنگ داره دیگه. ما میخواییم تا اونجایی که میشه از شهر بیرون کوه اتریش رو بگردیم. شهر که بیخی خسته کننده داشته. کوه بسیار قشنگ، طبیعت خود بسیار خوش دارم دیگه. طبیعت کلان خوش دارم. کوه دیگه، یعنی سبزی ها، آب، برف، باریش.
خو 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 بریم دیگه. چی رقم شد؟ بالاخره آخر از این پن روش کردیم. آخرش اونجا دیگه. آخر از این پن تا اونجاست. دیگه اینی منم خیلی از این دوره ما خیلی زیاد مایه، ولی ببینیم چقدر زیاد مایه. میگه که او زیاد مایه. ما هم در قصد همزی آمدیم که ببینیم از این طرف چقدر آب مایه از این کو. اوه کم کم معلوم میشه، فکر کنم زیاده. کم کم معلوم میشه همچی. دیگه ما فقط در قصد امروزی منم داریم که اینه را ببینیم. خدا کنه جای خوب باشه، ارزش هم نداشته باشه، همه را هم ده. یک رقم که معلوم میشه خوب باشه، جای خوبی باشه. اگر موتر هم هسته اینجا. واو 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 واو. دوستای عزیز، به خاطر این مسیح ما آمادم در این مناره. این مناره ببینیم، واقعا قشنگه دیگه. خیلی ها زیاد نه، قشنگ هم سر کوه چنگ دیگه، ولی پایین تر خوبه دیگه، بارش هم نیست. دوستای عزیز، اون بالا که میبینید سفیدا برفه. یه یادم که ما هم تو برفا شدم امروز کم کم بارش هم کده. یک رقم آبی تمیز داره که واقعا دیگه چیزی نمیشه بود در مورد از این آب.
خب دوستای عزیز امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید دیگه. تا ویدیو بعد خدا نگهدار. روز خوش.